عزیزا و دوستای ما میدانید ما و شما اگر یک 24 ساعت در نظر بگیریم یک فرصت کلان از دست ما رفت. هر 24 ساعت ما و شما 1440 دقیقه میشه و معادل 86400 ثانیه میشه. آیا از 1440 دقیقه 10 دقیقه به ورزش اختصاص دادیم؟ آیا از 1440 دقیقه حداقل 40 دقیقه به مطالعه اختصاص دادیم؟ از 1440 دقیقه یک ساعتش اختصاص دادیم به این که با خدا جل جلاله رابطه برقرار بکنیم از طریق نماز و عبادت و بندگی و ابراز نیازها و نیایش و دعا و عرض حال درونی؟ آیا از 1440 دقیقه 20 دقیقهش اختصاص دادیم یا 40-50 دقیقهش اختصاص دادیم به این که در کنار خانواده باشیم، کانون خانواده را گرم بسازیم، به نیازهای عاطفی اعضای خانواده رسیدگی بکنیم؟ عمر عزیزا و دوستان ما با شتاب و تندی در حرکت است. به اصطلاح توقف زمان ما و شما نداریم. از چنگ ما میره و این ما هستیم که با از دست دادن لحظات ناب و پربار زندگی و حیات خود به سرای باقی نزدیک میشیم.